به نام خالق هستی، هنر ظریف بیخیالی، فصل آخر، پارت اول. و بعد میمیری، در پی حقیقت خود باش، آنجا تو را ملاقات خواهم کرد. این آخرین چیزی بود که جاش بهم گفت. با طعنه و کنایه گفت، یه جوری که عمیق و با فراست جلوه کنه. همزمان داشت آدم‌هایی که سعی می‌کنن عمیق و با فراست جلوه کنن رو مسخره می‌کرد. مست و چت بود، رفیق خوبی هم بود. دگرگون کننده ترین لحظه زندگیم وقتی اتفاق افتاد که 19 سالم بود. جاش من رو برد یه مهمونی نزدیک یک رودخونه در شمال دالاس، تگزاس. ساختمون‌های بلند روی یک تپه بودند و پایین تپه یک استخر بود و پایین استخر پرتگاهی بود مشرف به رودخونه. پرتگاه کوچکی بود، شاید با ارتفاع 10 متر. البته اونقدر بلند بود که دو دل بشی بپری یا نپری، ولی اونقدر هم کوتاه بود که با ترکیب مناسبی از الکل و تحریک اطرافیان اون دو دلی جاش رو به حماقت بده. یکم بعد از اینکه به مهمونی رسیدیم، من و جاش رفتیم توی استخر نشستیم و به آبجو خوردن و گپ زدن، مثل دوتا پسر جوان همیشه شاکی از روزگار. در مورد عرق خوری، بندهای موزیک، در و دافها و همه کارهای باحالی که جاش اون تابستون بعد از انصراف از مدرسه موسیقی انجام داده بود حرف زدیم. در مورد اینکه یک بند موسیقی راه بیندازیم و بریم نیویورک زندگی کنیم حرف زدیم، رویایی که اون موقع غیر ممکن بود. یهو پرسیدم به نظرت اوکیه از اونجا بپری؟ داشتم به اون پرتگاه اشاره میکردم. آره، اینجا ملت همش دارن این کار رو میکنن. میخوای بپری؟ جاش گفت شاید، بذار ببینم چی میشه. بعدش اون شب من و جاش از هم جدا شدیم. من گرفتار یک دختر خوشگل آسیایی شدم که به بازی‌های کامپیوتری علاقه داشت. زدن مخش برای نوجوانی مثل من به مثابه بردن لاتاری بود. به من هیچ علاقه‌ای نداشت، ولی رفتار دوستانه‌ای داشت و از معاشرت با من خوشحال بود. در نتیجه من هم کلی باهاش گپ زدم. بعد از چند تا آبجو اونقدر شهامت پیدا کردم که بهش پیشنهاد بدم بریم بالا سمت خونه و یه چیزی بخوریم. موافقت کرد. وقتی داشتیم تپه رو بالا می رفتیم، جاش رو دیدم که داشت پایین می اومد. ازش پرسیدم که چیزی می خوره که براش بیاریم؟ گفت نه. پرسیدم که بعداً کجا میتونم پیداش کنم؟ لبخندی زد و گفت در پی حقیقت خود باش، آنجا تو را ملاقات خواهم کرد. اگه از خوندن این کتاب خوشت اومده منو لایک کن، کامنت بذار و اگه این کانال رو سابسکرایب نداری سابسکرایب کن، حتی با دوستانت به اشتراک بذار برای انرژی بخشیدن به من، چون همکنون که این کتاب رو دارم برای تو میخونم روزای کمی سختی رو دارم پشت سر میذارم. سرم رو به نشونه تایید تکون دادم و چهره جدی به خودم گرفتم. اوکی، اونجا میبینمت. تو گویی همه میدونن حقیقت کجاست و چجوری میشه به اونجا رسید. جاش خندید و رفت پایین تپه به سمت پرتگاه. من هم خندیدم و رفتم بالا به سمت خونه. یادم نمیاد چقدر داخل بودم، فقط یادمه وقتی من و دختر دوباره از خونه زدیم بیرون همه رفته بودن و صدای چند تا آژیر میومد. استخر خالی بود. بعضی ها داشتن تپه رو به سمت ساحل رودخونه پایین پرتگاه میدویدن. بقیه هم اون پایین کنار آب بودن. میتونستم ببینم چند نفر دارن توی آب شنا میکنن. گرچه تاریک بود و سخت میشد چیزی رو دید. موزیک داشت کماکان میکوبید ولی کسی گوش نمیداد.
هنوز دوزاریم نیفتاده بود. با عجله رفتم سمت ساحل رودخونه، در حالی که ساندویچم رو سق می زدم. کنجکاو بودم ببینم همه دارن به چی نگاه می کنن. وسطهای راه دختر خوشگل آسیایی به هم گفت فکر کنم اتفاق وحشتناکی افتاده. وقتی رسیدم پایین تپه از یکی پرسیدم جاش کجاست؟ هیچ کس به هم نگاه نکرد و محل نداد. همه به آب زل زده بودند. دوباره که پرسیدم یک دختر شروع کرد به گریه وزاری. اونجا بود که دوزاریم افتاد. 3 ساعت طول کشید تا غواص‌ها جسد جاش رو از کف رودخونه پیدا کنن. بعدها کالبد شکافی گفت پاهاش به خاطر دهیدراتاسیون ناشی از الکل و البته شوک ناشی از شیرجه قفل کرده بوده. وقتی پریده بود همه جا سیاه بود، سیاهی آب روی سیاهی شب. هیچ کس نمیتونست ببینه فریادهای جاش از کجا میاد، فقط صدای شلاب شلوب و کمک های نامفهوم. بعدها پدر و مادرش به هم گفتن که جاش شناگر افتضاحی بود. روحم هم خبر نداشت. 12 ساعت طول کشید که وابدم و بالاخره اشک بریزم. توی ماشینم بودم. صبح بعد از حادثه بود و داشتم به سمت آستین خونم رانندگی می کردم. به پدرم زنگ زدم و بهش گفتم که هنوز حوالی دالاس هستم و به سر کار نمی رسم. اون تابستون برای پدرم کار می کردم. ازم پرسید چرا؟ چی شده؟ همه چی مرتبه؟ و اینجا بود که همش ریخت بیرون. شروع کردم به آبقوره گرفتن. زجه می زدم و جیغ می کشیدم و آب دماغم جاری شده بود. ماشین رو زدم بغل و گوشی رو توی دستم فشار می دادم و گریه می کردم. دقیقاً مثل همون پسر بچه‌ای که جلوی پدرش گریه می کنه. اون تابستون وارد فاز افسردگی عمیقی شدم. از قبلش هم فکر می کردم افسردم. ولی این دیگه سطح جدیدی از پوچی بود. اندوهی اینقدر غمگین که درد جسمانی هم به همراه داشت. آدم ها می اومدن به هم سر می زدن و سعی می کردن سرحالم بیارن. من هم می نشستم و بهشون گوش می دادم. واقعا حرفهای درستی هم می زدن و کارهای درستی می کردن. بهشون می گفتم که خیلی زحمت کشیدین اومدین. شما خیلی به من لطف دارین. یک لبخند تصنعی و چند تا دروغ هم بهشون تحویل می دادم و می گفتم که حالم داره بهتر میشه، ولی درونم همچین خبری نبود. بعد از اون اتفاق چند بار خواب جاش رو دیدم. توی خواب من و جاش بودیم که در مورد زندگی و مرگ و چیزهای الکلی و هرچی مکالمه های درست درمونی با هم داشتیم. تا اون نقطه از زندگی من یک پسر تیپیکال طبقه متوسط علف باز بودم. تنبل، بی‌مسئولیت، پر از اضطراب اجتماعی و حس ناامنی. جاش به طرق مختلف آدمی بود که برام مثل یک الگو بود. از من بزرگتر بود، اعتماد به نفس بیشتری داشت، تجربه های بیشتری داشت و با آغوشی باز پذیرای دنیای اطرافش بود. یکی از آخرین بارهایی که جاش اومد به خوابم توی یک جکوزی نشسته بودیم. آره میدونم یه جوریه و من یه چیزی تو این مایه ها گفتم که خیلی متاسفم که مردی. خندید. دقیق یادم نمیاد از چه کلمه هایی استفاده کرد، ولی یه چیزی تو این مایه ها گفت چرا برات مهمه که من مردم وقتی خودت اینقدر از زندگی کردن میترسی؟ اشک ریزون از خواب بیدار شدم. یه روزی در همون تابستون که روی کاناپه خونه مادر بزرگم نشسته بودم و به نیستی خیره شده بودم و پوچی بی انتها و غیر قابل درکی رو می دیدم، همون جایی که رفاقت جاش خونه داشت، یهو به این بصیرت رسیدم که اگه واقعا هیچ دلیلی وجود نداره که کاری بکنم، پس هیچ دلیلی هم وجود نداره که هیچ کاری نکنم. که در مواجهه با اجتناب ناپذیری مرگ دلیلی وجود نداره که تسلیم ترس، خجالت
یا ترس بشم. چون به هر حال همشون یک مش هیچ هستند و اگر بیشتر عمر کوتاهم از چیزهای دردناک و ناخوشایند دوری کنم، اون وقت اساساً از زنده بودن تفره رفتم. بچه ها، میخوام یه چیزی رو باهاتون اینجا به اشتراک بذارم. این نظر خود منه. در طول این 40 سال زندگی که 20 سال اول اون در نوجوانی گذشت و 20 سال بعدی اون زندگی متأهلی مجردی مادر شدن به سر رفت، به این نتیجه رسیدم که تمام دردها، ترسها، هیجانها، خوشیها همه یه روزی توی زندگی ما گذرا هستند. یه روزی میان و یه روزی به تب میرن. پس نه برای خوشیها و نه برای غمها و ترسها و هیجانها، از هیچ کدوم اونها نباید درجا بزنیم. باید در خوشیها خوشی کنیم و در ناراحتیها ناراحتی و بگذریم، چون که هیچ کدوم از اونها موندنی نیستن. اینو از من داشته باشیم. اون تابستون علف و سیگار و بازی‌های کامپیوتری رو گذاشتم کنار. فانتزی‌های راکستار شدن رو رها کردم. از مدرسه موسیقی انصراف دادم و در کالج ثبت نام کردم. به باشگاه رفتم و کلی وزن کم کردم. دوست‌های جدیدی پیدا کردم. با اولین دوست دخترم زندگیم آشنا شدم. برای اولین بار در زندگی واقعا درس خوندم و به این نتیجه حیرت انگیز رسیدم که میتونم نمره‌های خوبی بگیرم. فقط اگر کمی به قضیه اهمیت بدم. تابستون بعدش خودم رو به چالش کشیدم که 50 کتاب غیر داستانی رو در 50 روز بخونم. و واقعا خوندم. سال تحصیلی بعدش به یک دانشگاه طراز اول در اون سر کشور منتقل شدم، جایی که برای اولین بار ممتاز شدم، هم از لحاظ آکادمیک و هم از لحاظ اجتماعی. زندگی من به 2 دوره قبل و بعد از مرگ جاش تقسیم شد. دوران قبل از فاجعه من خجالتی، بی انگیزه، وسواسی بودم و فکر این که دنیا در مورد من چی فکر میکنه من رو محدود کرده بود. پس از فاجعه به آدم جدیدی تبدیل شدم. مسئولیت پذیر، کنجکاو و سخت کوش. هنوز هم حس ناامنی و باورهای نادرستم رو داشتم، همونطور که هممون همیشه داریم، ولی الان دیگه طرحام رو برای چیزهایی مهمتر از حس ناامنی و باورهای درپیت خرد می کردم و همین بود که همه چیز رو عوض کرد. به طرز غریبی این مرگ یکی دیگه بود که بالاخره مجوز زندگی کردن رو به من داد و شاید بدترین لحظه زندگیم، دگرگون کننده ترین هم بود. مرگ ما رو میترسونه، چون ما رو میترسونه از فکر کردن در موردش تفره میریم و از صحبت کردن در موردش و حتی گاهی به رسمیت شناختنش، حتی وقتی داره برای یکی از نزدیکانمون اتفاق میفته. با این وجود به طرز عجیب و وارونه‌ای مرگ نوریه که بدون اون سایه معنای زندگی پدیدار نمیشه. بدون مرگ همه چی بی اهمیت جلوه میکنه. همه تجربه ها الکی خواهد بود و همه ارزش ها و معیارها ناگهان صفر میشن. چیزی فراتر از خودمان. ارنست بکر یک یاغی آکادمیک بود. در سال 1960 در رشته مردم شناسی مدرک PhD گرفت. رساله دکترای این آدم مقایسه طریقت غیر معمول و نامأنوس آیین بودایی زن و روانکاوی بود.
اون زمان زن رو چیزی مخصوص هپی ها و دراگ بازها می دونستن و روانکاوی فرویدی هم شارلاتان بازی از روانکاوی پنداشته می شد که از عهد بوق به جا مانده بود. در اولین شغلش به عنوان استادیار، بیکر خیلی زود قاطی جریانی شد که روانکاوی رو نوعی از فاشیسم می دونستن. اونها این راه و روش رو نوعی سلطه‌جویی روی ضعیف و بیچاره ها می دونستن. مشکل اینجا بود که رئیس بیکر یک روانکاو بود. فکر کن اولین روزهایی که میری سر کار رئیست رو با هیتلر مقایسه کنی. همونطور که میدونی پیش بینی کنی اخراج شد. در نتیجه بیکر ایده های افراطیش رو برد جایی که شاید پذیرفته بشه، دانشگاه برکلی کالیفرنیا، ولی اونجا هم زیاد دوام نیاورد، چون فقط تمایلات ضد سیستم و ضد ساختار بیکر نبود که اون رو به درد سر میانداخت. روش عجیب و غریب تدریسش هم مزید بر علت شد. از شکسپیر برای تدریس روانشناسی، از کتاب‌های روانشناسی برای تدریس مردم شناسی و از داده‌های مردم شناسی برای تدریس جامعه شناسی استفاده می‌کرد. مثل شاهلیر لباس می پوشید و سر کلاس ادای مبارزه های شمشیر بازی رو در می آورد و سخنرانی های سیاسی طولانی می کرد که به برنامه های درسی ارتباط چندانی نداشت. شاگردهاش عاشقش بودن، بقیه استادها ازش نفرت داشتن. به 1 سال نکشید که دوباره اخراج شد. بیکر سر از دانشگاه دولتی سان فرانسیسکو در آورد، جایی که بیشتر از 1 سال کارش رو حفظ کرد. ولی وقتی دانشجوها در اعتراض به جنگ ویتنام تظاهرات کردند، دانشگاه گارد ملی رو صدا زد و به داخل دانشگاه راه داد و اوضاع قاراشمیش شد. وقتی بیکر طرف دانشجوها رو گرفت و آشکارا اقدامات رئیس دانشگاه رو محکوم کرد که دوباره رئیسش هیتلر بازی در آورده و اینجور چیزها، فوراً اخراج شد. بیکر در عرض 6 سال 4 بار شغل عوض کرد و قبل از اینکه بتونه از 5می اخراج بشه سرطان روده گرفت. چند سال بعدش رو در بستر بیماری سپری کرد و امید چندانی به بازگشت نداشت. در نتیجه تصمیم گرفت کتابی بنویسه، کتابی در مورد مرگ. بیکر در سال 1974 درگذشت. کتابش انکار مرگ جایزه پولیتزر رو میبره و به یکی از تاثیرگذارترین آثار روشنفکری قرن 20 بدل میشه. حوزه های روانشناسی و مردم شناسی رو تکون میده و افکاری فلسفی و عمیق رو مطرح میکنه که امروز هم بسیار تاثیرگذاره. انکار مرگ اساساً 2 نکته رو مطرح میکنه. الان که تا اینجا اومدی، اگه میخوای این 2 نکته رو بدونی، منو لایک کن. اگه سابسکرایب نداری سابسکرایب کن. توی قسمت کامنت ها برام بنویس چه کامنتی میخوای، چه کتابی میخوای خونده بشه و این کانال رو با بهترین دوستانت به اشتراک بذار. 1. ما انسان ها تنها حیواناتی هستیم که میتونیم در مورد خودمون تصویر سازی کنیم و انتزاعی فکر کنیم. سگ‌ها نمیشینن یه گوشه که در مورد مسیر شغلیشون فکر کنن. گربه‌ها به اشتباهات گذشتشون فکر نمی کنن و وارد این خیالات نمیشن که اگه اون کار رو نمی کردم و یه کار دیگه می کردم چی می شد و الان کجا بودم. میمون‌ها در مورد احتمالات آینده جر و بحث نمی کنن، همونطور که یک ماهی زانوی غم بغل نمیگیره و به این فکر نمیکنه که اگر باله های بلندتری داشت ماهی همسایه ازش خوشش میومد یا چی. ما انسان ها از این موهبت برخورداریم که میتونیم خودمون رو در موقعیت های
فرضی تصور کنیم، در مورد گذشته و آینده تعمق کنیم، واقعیت‌ها و شرایط دیگه‌ای رو تصور کنیم که توش چیزها میتونستن یه جور دیگه باشن. بیکر میگه دلیل این که قضیه این توانایی منحصر به فرد ما انسان هاست که هممون در نقطه ای از زندگی از حتمی بودن مرگ خود آگاه میشیم، از اون جایی که ما قادر هستیم ورژن های دیگه‌ای از واقعیت رو تصور کنیم. تنها حیوانی هستیم که میتونیم واقعیتی رو تصور کنیم که خودمون توش نیستیم. این بصیرت باعث چیزی میشه که بیکر بهش میگه وحشت مرگ، یک اضطراب عمیق اگزیستانسیال که زیربنای هر فکریه که به کلمون میاد یا هر کاری که انجام میدیم. 2. نکته دوم بیکر با این پیش‌فرض شروع میشه که ما دوتا خود داریم. خود اول، خود جسمانی، همونیه که میخوره، میخوابه، خورناس میکشه و میرینه. خود دوم، خود ذهنیه، هویتمون یا دیدگاهی که از خودمون داریم. حرف بیکر اینه که همه ما کم یا زیاد از این قضیه آگاهیم که دیر یا زود خود جسمانیمون میمیره. این مرگ حتمی و اجتناب ناپذیره و این حتمی بودن در سطحی از ناآگاهی ما رو یه جوری میترسونه که خودمون رو خیس کنیم. در نتیجه برای جبران این ترس از مرگ حتمی خود جسمانی سعی میکنیم که یک خود ذهنی بسازیم که تا ابد زندگی کنه. به همین دلیله که آدم‌ها سخت تلاش میکنن که اسم خودشون رو روی ساختمون‌ها، مجسمه‌ها یا جلد کتاب‌ها به جا بذارن. به همین دلیله که اینقدر تمایل داریم وقت زیادی برای دیگران، مخصوصاً برای بچه‌ها بذاریم، به این امید که اثر ما خود ذهنیمون فراتر از خود جسمانیمون به بقا ادامه پیدا کنه، که ما در یادها میمانیم، مورد تحسین قرار میگیریم و بعد از نیستی خود جسمانیمون مثل یک بت مورد پرستش قرار میگیریم. بیکر به این تلاش ها میگه پروژه های نامیرایی، پروژه هایی که به خود ذهنیمون بعد از مرگ خود جسمانی به بقا ادامه بده. میگه همه تمدن بشری اساساً نتیجه پروژه های نامیرایی هستند. شهرها و دولتها و ساختارها و نهادهایی که امروزه سر کار هستند، پروژه های نامیرایی مردها و زنهایی هستند که قبل از ما اومدن، آثار به جا مانده از خودهای ذهنی هستند که از مرگ دست کشیدن. اسمهایی مثل عیسی، محمد، ناپلئون، شکسپیر و مایکل جکسون امروز همونقدر قدرتمند هستند که وقتی زنده بودن حتی شاید پرقدرت‌تر. و همه نکتهش همینجاست، چه استاد شدن در یک رشته هنری باشه، فتح سرزمین‌های جدید باشه، کسب ثروت فراوان باشه، یا خیلی ساده داشتن خانواده‌ای بزرگ و پر عشق که نسل‌ها ادامه پیدا کنه. همه معنای زندگیمون توسط این تمایل ذاتی به اینکه هیچ وقت از دنیا نریم شکل داده میشه. دین، سیاست، ورزش‌ها، هنر و نوآوری‌های عرضه تکنولوژی همه نتیجه پروژه‌های نامیرایی بشر هستند. بیکر میگه که جنگ‌ها و انقلاب‌ها و نسل کشی‌ها وقتی اتفاق می‌افتند که پروژه‌های نامیرایی گروهی از مردم با پروژه‌های نامیرایی گروهی دیگه استحقاق پیدا می‌کنه. قرن‌ها سرکوب و خونریزی میلیون‌ها آدم
اینجوری توجیه شده که دفاع پروژه های نامیرایی گروهی از مردم در مقابل گروهی دیگر بوده. وقتی پروژه های نامیراییمون شکست میخورند، وقتی معنا از دست میره، وقتی بقای خود ذهنیمون بعد از مرگ خود جسمانی غیر ممکن یا نامتحمل میشه، وحشت مرگ، اون اضطراب ترسناک و افسرده کننده دوباره میخزه توی وجودمون. زخمهای روانی، شرمساری یا مورد تمسخر جامعه قرار گرفتن میتونه باعث این قضیه بشه. بیکر میگه بیماری‌های ذهنی هم میتونه منجر به این داستان بشه. اگر تا الان متوجه نشدین، باید بگم که پروژه های نامیرایی همون ارزش هامون هستند. اونها سنگ محک معنا و عزت نفس در زندگیمون هستند و وقتی ارزش هامون شکست میخورن، خودمون هم به لحاظ روانی شکست میخوریم. به کلام بیکر اینه که اساساً ترس ما رو مجبور میکنه که بدجوری خودمون رو برای یک چیزی به آب و آتیش بزنیم، چون این به آب و آتیش زدن تنها چیزیه که حواس ما رو از واقعیت و حتمی بودن مرگمون پرت میکنه و اگر بتونیم براش به آب و آتیش نزنیم و تره‌ای خورد نکنیم، یعنی به یک حال شبه عرفانی رسیدیم که میتونیم فانی بودن هستیمون رو در آغوش بکشیم. در این حالت احتمالش خیلی کمی که آدم تسلیم خود محکم بینی بشه. بیکر بعدها وقتی در بستر مرگ بود به این بصیرت پشم ریزون رسید که پروژه های نامیرایی آدم ها خود مشکل هستن، نه راهکار، که بهتره به جای اینکه آدم ها سعی کنن خود ذهنیشون رو اغلب از طریق نیروهای شر و مخرب بر جریده های عالم ثبت کنن، باید خود ذهنیشون رو ببرند زیر سوال و با واقعیت مرگشون به صلح برسند. بیکر این رو نوشداروی تلخ نامید و آخرهای عمرش روزهایی که به قهقرای نیستی خودش خیره شده بود در تقلا بود که باهاش آشتی کنه. مرگ اگرچه بد ولی اجتناب ناپذیره. در نتیجه نباید از این آگاهی تفره بریم، بلکه باید به بهترین نحوهی که میتونیم باهاش به سازش برسیم، چون وقتی که بتونیم با واقعیت مرگ خودمون به صلح برسیم، اون وحشت ریشه‌ای، اون اضطراب بنیادی که زیربنای همه جاه طلبی های پوچ زندگیه، اون وقت میتونیم ارزش هامون رو آزادانه تر انتخاب کنیم، رها از قل و زنجیر این جستجوی غیر منطقی برای نامیرایی و آزاد از دیدگاه های متعصب و خطرناک. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.